سلام خدمت همه. اگه میخوای پشت سینکات سالم باشه، بدون حباب باشه و اینطوری پوسیده نباشه یا تو بازار مورد پسند همه باشن، باید این ویدیو رو ببینی و حتما راهکارهایی که بهتون میگم رو تا آخر نگاه کنی. خدمت همتون عرض کنم که باید پشت سینکاتون همیشه اینطوری باشه، یعنی پشت قالبی که دارین، قالبی که میبندین به روی سینک، حتما باید پشتش اینطوری باشه، یعنی کف سینی و کف دوتا لگن ها حتما باید با استفاده از موادی که در ادامه ویدیو به شما خواهم گفت اینطوری باشه تا بتونین چیکار کنین؟ سینک های بدون حباب و بدون ایراد و بدون موریانه. خدمت همه دوستان و همراهان عزیز عرض کنم که باید شما اگه میخواین سینک هایی که تهیه میکنین برای جلوگیری از حباب زدن و حباب نداشتن پشت سینکاتون، حتما باید از این ترکیب و مواد استفاده. ترکیب و مواد چیه؟ چطوری استفاده میشه و چیکار باید بکنه؟ اول از همه خدمتتون باید بگم که حتما از واکس های جدا کننده که همون واکس SV6 و واکس PVA هست رو حتما استفاده کنید. بعد با استفاده از ژل کتتون هم بزنین پشت قالب که و بعد از اینکه ژل کتتون کامل خشک شد و باید ببینید که خشک شد. حالا من همیشه این تکرار رو میکنم که ژل کت باید خشک باشه، دیگه هیچ گونه چسبندگی نداشته باشه. حالا بعد با استفاده از یه همچین سطل 4 لیتری که اصلا نصفشو میبریم، بعد یکم از خود مواد، یعنی شما 20 لیتر یا 20 کیلو موادی که برای ریختگری داخل قالبتون تهیه کردین، یکم از اون بردارید. خب یعنی به اندازه 600 گرم الی 700 گرم باید از اون داخل این سطل بریزیم. بعد چیکار باید بکنید؟ باید یکم اروزیل همیشه به درد میخوره بچه‌ها، یادتون باشه همیشه اروزیل داشته باشین تو کارگاه. یکم اروزیل قاطی این موادتون بکنین. خب بعد اسیدش رو بزنید بیارین، همچین کاری بکنین، یعنی مواد رو بریزین روی پشت قالب، بعد همینطوری با دست یا حالا هرچی با قلمویی هرچی دوست دارین اینطوری پشت سینکتون، قالب سینکتون بزنین، یعنی طرفای کجا؟ طرف سینی، دوتا لگنا و اون حاشیه های دور اطرافش رو بزنید که حباب که بعدن که سینکتون رو تولید کردین، یعنی ریخت موادتون رو انجام دادین، حباب نداشته باشه. یعنی اگه حباب داشته باشه سینکتون تقریبا میشه گفت تو بازار بی ارزش میشه. پس این حتما این کار رو چیکار کنین؟ انجام بدین. یعنی یه ذره از موادتون 600 گرم 700 گرم از موادی که داخل سطلتون هست که میخواین ریختگری انجام بدین، چیکار کنین؟ بردارین، یکم اروزیل بهش اضافه کنین، خیلی کم ها، در حدی که فقط یه ذره سفتر کنین، نه اینکه مثلا خیلی بردارین سفت کنین با اروزیل. بعد همزمان که دارین این کار رو انجام میدین که مثلا پشت قالبتون رو دارین حالا یه نوعی آستر میزنین پشت قالبتون، همزمان روی قالبتون هم رنگشو بزنین، چون اگه پشت قالب یه ذره زودتر خشک بشه و تقریبا به نقطه گرم شدن خودش برسه، کم کم کار میکنه؟ جدا میشه از قالب. پس چیکار کنین؟ حتما همزمان روی قالبتون هم بزنید که بتونین هر دوتاشو تو یک زمان خشک کنین و پیچای دور اطراف قالبتون هم ببندید. ببینید اگه شما این پشت قالب که میزنین، خب اگه زودتر خشک بشه، جدا بشه از قالبتون، لایه میدین، یعنی ریخت موادی که انجام میدین، اون ریخت مواد میره پشت این آسترتون و یه چیزی بد ترکیب، یه چیزی بد ریختی رو تقریبا میشه گفت به دست میاد. دوستانی هم که تازه با کانال ما آشنا شدن و نمیدونن چه خبره، از چه قراره، اگه میخواین روی این ترکیب رویه رو ببینین، حتما این بالا هست ویدیوشو، لینکشو گذاشتم، اونو حتما بریم ببینین و بدونین چیه که رویه‌ای که من همیشه روی قالبا میزنم چیه. حالا اینجا هم تو که دو نفری میبینین که پشت قالب خشک شده و روی هم خشک شده و داریم چیکار میکنیم؟ این رو دو نفری روی قالب اصلی میذاریم و پیچاشو میبندیم که راحت‌تر بتونیم چیکار کنیم؟ ریخت موادتون رو انجام بدید. حالا
تا اینجایی که ویدیو که با من بودی، اگه دوست داشتی حتما لایک و سابسکرایب یادتون نره و ویدیوهامون رو کامنت بذارین و نظراتتون رو حتما بگید. نکته هم که هست در مورد آستر پشت قالب اینه که آقا خیلی از دوستان شما شاید که پرسین که آقا چرا اون دیوارهای پشت قالب رو نزدیم. آقا مهم نیست، اگه دیوارهای پشت قالب رو بزنیم چه نزنیم خب هیچ اتفاقی نمیفته. یعنی اگه شما بخواد بگی که آقا شرجه میکنه نمیدونم چیز میشه، نه این اتفاقا نمیفته، چون حباب به دیوارها نمیاد و اگرم بخواین آستر بزنین خب باید اروزیلش رو بیشتر کنین تا شرجه نکن. و بعد از اینکه پیچا رو بستین، این طرف یه طرف قالب رو، طرف لگنش رو با یه چوبی یا حالا هر چیزی بلند کنین تا این مواد چیکار کنه، راحت بره طرف سینی رو پر کنه و بعد از اینکه پر کرد طرف سینی رو حتما اون چوبا رو بردارین و بذارین طرف سینی که بتونین این طرف لگن آخر هم بتونین راحت‌تر تا آخر پر کنین و به راحتی این یعنی یه حبابگیری کامل و پر شدن کامل پشت سینک رو کامل انجام دادین. و ممنون که تا اینجای ویدیو با من همراه بودین و اگرم دوست داشتین حتما ما رو سابسکرایب و لایک یادتون نره. حتما ویدیوهای قبلی رو ببینید و متوجه حرفایی که زدم تو این ویدیو متوجه اونا هم بشید و امیدوارم این ویدیو به کمکی به حال تولید کننده های عزیز بکنه که حتما این ایرادات و مشکلات تولیدشون رو با این ویدیو حل کنم و به امید روزهای پر رونق همه تولید کنندگان عزیز.